سلام سلام، احوالتون، حالتون چطورین؟ خوبین؟ ویدیوها رو دارین دنبال میکنین؟ مبحث تصویر در آینه مقعر رو داریم ادامه میدیم. این سومین ویدیوییه که مربوط به این مبحث. رسم تصویر رو در حالتهای مختلف آینه مقعر بررسی کردیم، دورتر از مرکز گذاشتیم، تصویرش افتاد بین کانون و مرکز. روی مرکز که اون تصویرش هم روی مرکز بود، مساوی و برابر بود. و در حالت سوم جسم رو بردیم بین کانون و مرکز، تصویرش افتاد دورتر از مرکز، بزرگتر، حقیقی، وارونه. چهارمیش وقتی جسم رو گذاشتیم روی کانون، تصویرش رفت در بی‌نهایت، گفتیم توی نورافکنا ازش استفاده میکنیم. امیدوارم که اینا رو دیده باشید، این ویدیوها رو، و ویدیو امروز هم به خوبی استفاده کنین ازش که دوتا حالت آخر رو میخوایم بگیم جزء حالتهای بسیار مهمه. خیلی روش تمرکز و دقت ویژه داشته باشین. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. مرسی. بریم حالت پنجم رو بچه ها بگیم. تا الان 4 تا حالت رو گفته بودیم. حالت پنجم میگه جسم رو بذار در فاصله کانونی. شما میدونید فاصله کانونی یعنی بین فاصله F تا S، فاصله کانون تا رأس. یه جای جسم رو میخوایم قرار بدیم، طول جسم رو با آبی نشون میدیم. میخوایم ببینیم اگه جسم در این فاصله قرار بگیره تصویرش کجا میفته. 2 تا پرتو رسم می‌کنیم از نقطه آ. مثل همیشه یه دونه رو موازی می‌تابونم از نقطه آ که بازتابشش حتما از کانون آینه عبور میکنه. دومی باز انتخاب شماه بچه‌ها، میتونید از مرکز بتابونید به نقطه آ به این ترتیب که از یه پرتو نور از مرکز سی عبور کنه، به نقطه آ بتابه و امتداد پیدا کنه، برسه به چی بچه ها؟ آینه. یادتون هست که وقتی پرتو نور بچه ها از مرکز آینه مقعر عبور میکرد، بازتابشش روی خودش بود. یعنی این چون از نقطه سی عبور کرده، بازتابشش روی خودشه. ما میایم اینا رو امتداد میدیم، چون بچه ها پرتوهای بازتاب در این سمت آینه اگه دقت کنین دارن از هم دور میشن. یعنی پرتوهای بازتاب ما در این حالت واگرا شدن. مجبوریم برای اینکه ببینیم تصویر کجا میفته امتداد بدیم پرتوهامون رو. یه خطکش توی دفتر راحت تر کشیدنش، که خطکش بذارید در همون راستا ادامه بدید و ببینیم که دقیقاً محل تصویر شما کجا میفته. این یه پرتو بازتاب امتداد دادم، پرتو بازتاب دومم امتداد میدم، میبینم اینا در پشت آینه به همدیگه میرسن. محل تلاقی همیشه بچه ها شما میایید فلش رو میذارین، یعنی میشه تصویر نقطه آ که اسمش میشه آپریم، و از اون نقطه عمود میکنید حتما به شکل خطچین به محور اصلی. چرا به شکل خطچین؟ این برای اینه که شما میدونید آینه یه جسم کدره، نور رو از خودش عبور نمیده. به نظر میاد که تصویر در پشت آینه واقع شده، ولی واقعیت نداره. اون چیزی که به نظر میاد و ما اینطوری میبینیمش. پس این شد آپریم بپریم. تصویر ما تنها حالتیه تو آینه مقعر که اولا مستقیمه و ثانیاً حتما مجازیه، یعنی در پشت آینه است. این تنها حالته. حالا اگه بخوایم ویژگی‌های تصویر رو بنویسیم، اولیش میشه مجازی. گفتیم به دلیل اینکه پرتوها در پشت آینه به هم رسیدن مستقیما، و اینکه روی پرده یا فیلم عکاسی هم قابل ظهور نیست. سومیش اینه که بچه‌ها طول تصویر ما، یعنی آپریم بپریممون، از آب بزرگتر شده. پس یعنی جایی که من نیاز دارم تصویرم رو بزرگتر و مستقیم ببینم، حتما باید جسم رو بذارم در فاصله کانونی. کجا این کار رو میکنن؟ حتما تجربهش رو داریم، دندون پزشکی رفتیم. دندون پزشک آینه رو به دندون شما خیلی خیلی نزدیک میکنه. یعنی در واقع دندون شما رو
در فاصله کانونی آینه میذاره تا تصویرش رو بتونه اولا مستقیم و ثانیاً بزرگتر و واضحتر بتونه ببینه. پس فهمیدیم کاربرد این حالت میشه کاربردش کجا بچه‌ها؟ دندان پزشکی، آینه دندان پزشکی به این ترتیب کار میکنه. چهارمیش اینه که بچه‌ها تصویری که یعنی چهارمین ویژگی تصویر ما اینه که اگر جسم در فاصله کانونی قرار بگیره تصویرش همیشه پشت آینه است. پس میگیم تصویر در پشت آینه تشکیل می شود. این حالت با همه حالتهای دیگه فرق داشت. همیشه تصویر ما حقیقی و وارونه بود. اینجا تنها حالتیه که تصویر ما مستقیم و مجازی شد. پس اینو خیلی خیلی روش بیشتر توجه و دقت داشته باشید. آخرین تصویرم اگه بخوایم بهتون بگیم یعنی اینکه در آینه مقعر ششمین حالتی که میتونه تصویر به وجود بیاد مال وقتیه که بچه‌ها تصویرتون در بی‌نهایت یعنی در واقع جسمتون در بی‌نهایت قرار داره. چه جسمی؟ مثل ماه، مثل انواع ستاره ها و سیاره هایی که در فضای بسیار دور و فاصله خیلی خیلی دور از شما قرار دارن. شما با تلسکوپ این کار رو انجام میدین. اجسام رو میتونین بیارین نزدیک کنین به چشمتون و راحت‌تر و واضح‌تر ببینید. بهترین تلسکوپ های دنیا بچه‌ها همشون از آینه های مقعر ساخته شدن. بعضی تلسکوپ ها میتونن عدسی باشه، یعنی از عدسی درش استفاده کرده باشن که میدونید عدسی جسم شفافه که اینو تو فصل 15 تون ما میخونیم. میتونیم تلسکوپ رو با عدسی هم بسازیم، با عدسی محدب. ولی بهترین تلسکوپ های دنیا مثل تلسکوپ هابل که شعاع خیلی بزرگی داره و تصاویر بسیار زیبایی رو ازش ثبت کردن، همشون بچه‌ها از آینه های مقعر درشون استفاده میشه. جسم ما اینجا در بی‌نهایته، یعنی فاصلش از ما بسیار دوره. میدونید وقتی یه جسمی مثلا فرض کنید من اینجا میذارم ولی انقدر دوره که نمیتونیم روی تخته یا شما توی دفترتون نمایشش بدیم. فرض میکنیم اگر در فاصله خیلی دور باشه، 2 تا پرتو از اون خیلی دور که میخواد بیاد حتما باید موازی بتابه. یادتون باشه پرتوها از بی‌نهایت موازی میتابن. من 2 تا پرتو موازی رو یکیشو میام از کانون عبور میدم و بعدی رو بچه‌ها از مرکز عبور میدم و میتابونمش به آینم. اگر این کار رو انجام بدم میبینم که پرتوهای من کجا همو قطع میکنم. بچه‌ها فرض کنید اینجا باشه مرکز، یه ذره کشیدن این باز مثل اون حالت دوم سخت بود که جسم روی مرکز بود. بنابراین شما حتما بیاین محل تصویرتون رو اول معلوم کنین، روی کانون بذارین که تصویر واقعا اونی که میخواین بشه و جایی که میخواین تشکیل بشه. پس این پرتوهای تابشم و یه دونش رو از کانون عبور میدم که موازی محور اصلی بازتاب میکنه. یه دونه از پرتوها رو از مرکز آینه عبور دادم که روی خودش بازتاب میکنه. محل تلاقی پرتوهای بازتاب من دقیقاً میفته روی کانون، یعنی اگر شیء در بی‌نهایت باشه تصویر حقیقیش به شکل وارونه روی کانون آینتون ظاهر میشه. حالا میتونیم دیگه اینجا کاربردها و ویژگی‌ها رو بگیم. کاربردشو که گفتیم تلسکوپ بچه‌ها، کاربرد و ویژگی‌هاش هم بچه‌ها ببینید چون حقیقی خود پرتوها همو قطع کردن جلوی آینه است و معکوس هم هست. می‌نویسیم یکی حقیقی، 2 معکوس. سومی بچه‌ها میدونین وقتی اشیا در فاصله خیلی دورن، ماه، ستاره ها و سیاره ها خیلی خیلی بزرگن ولی شما اونا رو توی تلسکوپ کوچیک‌تر می‌بینید. پس حتما طول تصویر ما چی میشه؟ طول تصویر کوچکتر شده و محل تصویر که خیلی مهمه کجاست؟ محل تصویر روی کانون آینه مقعره.
باز اونایی که حواسشون خوب جمعه، دقتشون خیلی زیاده، مقایسه کنن حالت شیشم و با حالت چهارم، به یه نتیجه خیلی مهم میرسن. اون نتیجه اینه که این دو حالت دقیقاً عکس همه. مثل حالت 1 و 3 که عکس هم بود، حالت 4 و 6 هم معکوس همن. یعنی اونجا جسم رو گذاشتیم روی کانون در حالت 4، تصویر رفت در بی‌نهایت، گفتیم در نورافکنا ازش استفاده میکنیم. اینجا برعکس، جسم ما در بی‌نهایت، یعنی در فاصله خیلی دوره، تصویرش میفته روی کانون و در تلسکوپ هم ازش استفاده میکردیم. این شد بچه‌ها 6 تا حالت تصویر در آینه مقعر. اگه این چند تا ویدیو آخر خوب دقت کنید، کامل شما این 6 تا حالت تصویر رو باید بتونین با هم مقایسه کنید، بدونید جسم هر کجا باشه تصویرش کجا میره، چه ویژگی هایی پیدا میکنه، کجا کاربرد داره و برعکس تصویر وقتی مثلا در روی کانون جسم کجا بوده، چه ویژگی داره، چه کاربردهایی داره. پس اینا رو حتما چندین بار بکشین، تمرین کنین، برای خودتون با همینا رو مقایسه کنین، خلاصه نویسی داشته باشید تا اینکه خوب این مبحث رو یاد بگیرید. این مبحث جزو مباحث بسیار مهمه بچه‌ها توی آینه ها. از اینکه منو حمایت میکنین، لایک و کامنت و سابسکرایب میزنین، خیلی ممنونم. از اینکه منو به دوستانتون معرفی کنین، بازم متشکرم. امیدوارم ویدیوها براتون خیلی مفید واقع شده باشه. خسته نباشین، خدا نگهدار. تو ویدیوی بعدی یادتون باشه ما راجع به آینه محدب میخوایم حرف بزنیم، اونم ببینید، دقت کنید. خدافظ.